اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ایژوکیشن دمنی اسلام دبارشی یعنی تعلیم حاصل کدو بسیار زیاد تاکید شده. اصول کافر بورن شما توخ کنین جلد اول چی درباره عقل و جهل است و روایات که از اهل بیت علیهم السلام توخ کنی درباره ایژوکیشن گپ زده، درباره تعلیم گپ زده، درباره علم گپ زده. خودی رسول خدا میگه انا مدینه العلم و علی بابها، ما شهر علم هستم و علی دروازه هسته. اینجا از باره علم به شده و گفتم روایات و حدیث الی ماشاءالله درباره که انسان تعلیم حاصل کنه. البته اینجا باید گفتگو کنیم که تعلیم و یا علم معنیش چیه. علم از نگاه منطق، علم از نگاه فلسفه، علم از نگاه دنیای امروزی یعنی عرف زمان چی است. البته نظری از ما درباره علم که ما را گفتگو می‌کنیم امی به ظاهر امی ایژوکیشن هست که بسیار زیاد افراد هم که علما درباره علم گفتگو نمونه. البته اینا دمنی تقاریرهای از ما رو گوشم نکردن، مجالس هم نمایا، همو افکار خود که دمنی ذهن شمده توهمی که ایجاد شده امور بیان مونه. ما درباره علم هم گفتگو کردیم، درباره تعلیم هم گفتگو کردیم، ما درباره از اینکه اینها را اپریشیت کنی جوانهای خود درباره زوم هم گفتگو کردیم و الحمدلله در بسیار میدان هموینر کمک هم کردیم، مدد هم کردیم، مالی کمک کردیم و معنوی کمک کردیم و اگر در استرس بوده یک چیز حقیقت داره اونها رو ما در خدمت زونا گفتیم. لیکن یک سوال دیگه اساسیه که علم واقعا تنها کافیه؟ مطمئنی که یک دمنی یک ملک مثلا این ملک عزیز پاکستان یک دیپتی کمیشنر که SCSS مونه و تعلیم حاصل مونه و دمنی امزی DC پست که است میرسه یا کمیشنر میرسه یا سکرتری میرسه یا هوم سکرتری میرسه، مطمئنی که بسیار کم یعنی انگشت شمار افراد ها هست که اینها با ایمان هستن، رشوت نمیخورن. خب اینا علم حاصل کردن، اینها به ظاهر امی ایژوکیشن را رایش را که یک ملک بیان کرده یا جور کرده مریض نه عمل کردن و دیپتی کمیشنر شدن، اسیستنت کمیشنر شدن، ادیشنال دیپتی کمیشنر شدن یا کمیشنر شدن یا سکرتری جور شدن. آیا اینا رشوت نمیخوره؟ 98% که است در نظر از ما دیپتی کمیشنرها رشوت خور است، افسرها که است رشوت خور است، بیوروکراتس که است رشوت خور است. تیچرها رو بیاتوخ کنی که خودش علم را کسته میده. بسیاری از تیچرها همو بنیادی که ما علم رستور ترانسفر کنون امور یاد نداره و رویه از نکرد استودنت ها که است چطور است. مو این اردمنی سوسایتی ها که است مینگر خودی امریکا اگر توخ کنی، خودی یوروپی مالک اگر توخ کنی، اینها که مگه اینجا علم هسته، اینجا ایژوکیشن هسته، اینجا فیوچر هسته، فلان هسته، چی هسته، درست اونجا فیوچر هسته، اونجا تکنولوژی هسته، درست. لیکن واقعا هیچ حق اونجا ضایع نمیشه، هیچ ظلم کسته واقعا نمیشه. یا اونایی که ظلم اونا هم انپڑ هسته، یا اونایی که رشوت مخوره اونا هم انپڑ هسته، یا اونایی که آدم مکشه اونا هم انپڑ هسته. نه، بسیاری از افسرها، بسیاری از پلیس فیلم ها جور شده، خودی هالیوود فیلم جور کرده که دمنی پلیس امریکا چقدر کسته رشوت هسته، چقدر اینها دمنی کدی درگز مافیا ملوث هستند و رابطه دارن. نیخو این غلط است. مو تعلیم را و ایژوکیشن را مو حمایت مونی، بالکل دین از مو حمایت مونه، باید جوان ها باید بخوانه، لیکن ساچ یک تربیت معنوی، یک تربیت اسلامی صحیح او هم ضروری است. یک ایمانی با خدای صحیح هم ضرورت داره، نه با ایمانی که طالبان داره یا داعش داره یا القاعده داره یا جبهه النصره و غیره کسا داره. نه، یا در مدارس هایی که پاکستان گفته میشه که جهالت را میره موناره قبول نداره. صحیح معنی ایمان به خدا و زیر پرچم اهل بیت مثلا السلام صحیح معنی زندگی کدو. اگر نباشه تعلیم به تنهایی، تعلیم دنیوی فایده نداره. امی گفتم بسیاری از افرادهای ایژوکیتد ظلم مونن، رشوت مخورن، حق مردم را مخورن، بسیار ناجایز مونه کدی که اونایی که رجوع مونه کده سینا دکترای از مرتوخ کو دکترا منیم سوشال میدیا ما که کدی فلان میدیکل ریب والا یا مثلا کدی میدیکل والا یا کد دوائی ساز کمپنی اینها رابطه داره، بندل هزارها روپیه
دوایی کایمونن تا که سیخو کسته بگیره. اینها مگر ایژوکیشن، اینا ایژوکیت نیستن، اینا مگر تعلیم حاصل نکردن. تعلیم حاصل کو بور کی حق مردم رو بوری بخری که ما فیوچر خود فقط رست کنم، فیوچر خانواده فقط رست کنم، از اول با کس دیگه هیچ ما وظیفه ندارم. اینها بچگانه گواه هسته. تعلیم را کس انکار نمونه، لیکن تعلیم همراه تربیت، تعلیم واقعا همراه تربیت دینی صحیح اگر اون نباشه از من مو در سوسایتی امروز مو شاهد چی هستیم که در منیم سوسایتی هایی که به ظاهر ایژوکیتید است چقدر ظلم ها صورت میگیره. و السلام علیکم رحمت الله و برکاته.